حکایتی در مورد شفاعت نماز. شخصی در خواب می بیند که قیامت برپا شده. همه انسان ها در گرو اعمالشان هست. هر کس به هر طرف فرار می کند. کسی از اولادش فرار می کند، کسی از پدر و از مادرش فرار می کند، کسی از همسرش فرار می کند، کسی از دوستش فرار می کند. همه سرگردان و منتظر حساب کتاب الهی. ناگهان ملک می آید، به دست من ورقی می دهد. پرسان می کنم این چیست؟ جواب می دهد این عمل نامه‌ات هست. عمل نامه من؟ می گوید بله عمل نامه خودت. با این چی کنم؟ منتظر باش، منتظر باش. زمان خودت که رسید، نامت گرفته شد، نزد الله متعال برو و حساب اعمالت را بده. یا الهی چی امتحان سختی است. نزد الله حاضر شوم و امتحان بدهم؟ بله. حساب کتاب شروع می شود. بعضی ها به طرف جنت، بعضی ها به طرف جهنم فیصله می شود. بالاخره نام من گرفته می شود. با 100 ترس و لرس و هراس نزد الله متعال حاضر می شوم. حساب کتاب آغاز می شود. نتیجه من به طرف جهنم می شود. با اعلان نتیجه سخت پریشان می شوم. گریه و فغان و ناله و واویلا می کنم، اما هیچ چیز به درد نمی خورد. یک بار می گویم آها شاید اشتباه شده باشد. به نام من در دنیا هزاران انسان دیگری هست، هزاران تن دیگری زندگی می کردن. شاید اشتباه شده باشد. ملک جواب می دهد در این نظام اشتباه وجود ندارد. اشتباه نشده، خودت هستی. حرکت کو به طرف جهنم. دو ملک می آید، از دستانم می گیرن و به طرف جهنم کش می کند. بالاخره به جهنم پرتاب می کنند. مدت می گذرد. شخص با لباس و جامه سفید حاضر می شود. به من می گوید دستت را بده. دستم را می دهم و پرسان می کنم که چی می خواهی از من؟ جواب می دهد تو را از جهنم بیرون می کنم. می خواهیم که از جهنم خارج شوی. میگم تو کی هستی؟ جواب می دهد من نمازت هستم. تو نماز من هستی؟ بله. تو تا حال کجا بودی؟ چرا هنگامی که حساب کتاب ما آغاز شد حاضر نشدی؟ چرا هنگامی که گریه و فغان و واویلا می کردم حاضر نشدی؟ چرا هنگامی که مرا به طرف جهنم کش می کردن حاضر نشدی؟ چرا قبل از آمدن من بر جهنم تو حاضر نشدی؟ بالاخره چرا تأخیر کردی؟ چرا ناوقت کردی؟ نماز می گوید به من ساکت شو، بس خاموش شو. ای بنده گناهکار، ای بنده ناسپاس، مرا در دنیا با وقت ادا می کردی
که من هم به وقت حاضر می شدم. من را به تأخیر ادا کردی، من هم به تأخیر حاضر شدم. متوجه باش، اگر هیچ ادا نمی کردی هرگز حاضر نمی شدم.